صدها تن از باشندگان ولایت‌های بلخ و جوزجان به منظور اشتراک در مراسم سوگواری اربعین حسینی امروز عازم سرپل شدند. شماری از زائران اربعین حسینی میگویند نیروهای امارت اسلامی امنیت عزاداران حسینی را در مسیر شاهراه‌ها گرفته و به آنها وعده دادند که با اطمینان کامل به مراسم عزاداری خود بپردازند. به گفته آنها این حرکت نیروهای امارت اسلامی سبب دلگرمی سایر عزاداران حسینی شده است و در حال حاضر از ولایت‌های دیگر نیز برای اشتراک در این مراسم حرکت کردند. ما تشکر میکنیم از امارات اسلامی به خاطر تامین امنیت ما، به خاطر مراسم عزاداری ما. در ما کدام مشکلاتی پیش نوردن، از آن یک کمتون قدیما همکاری و در نگاه عزاداری تامین امنیت ما را بیشتر گرفتن. ما شان سپاسگزار هستیم، تشکر میکنیم ازشان. باز به خصوص در این راه رفتن ما که از مزار طرف شبرغان آمدیم، از شبرغان طرف یارد سریپور میریم، ما شان تشکر میکنیم. راه بسیار امنیت خوب است. نه خیر، الحمدلله مجاهدین خیلی خوب است، امنیت خوب است. اینجا که اومدیم در شبرغان آمدیم، موتورها را کلا اینجا یک توقف دادن، موقتا یک توقف دادن به خاطر که ما راه امنیت بگیریم، امنیت راه گرفته شود، باز کل موتورها یک جای و مقابله وار حرکت کنند. خیلی الحمدلله امنیت خوب است. ما از امنیت به طور کافی و شافی خلاصه خوشحال هستیم. مسئولان امنیتی جوزجان میگویند نیروهای امارت اسلامی با اقوام ساکن در کشور که با هم متحدان از زیر چتر اسلام زندگی می کنند تعصب و تبعیض ندارند و برای غم و خوشی یکدیگر کنار هم میستند. و گفته مسئولان امنیتی جوزجان امروز 70 موتر مسافربری که حامل بیش از 700 تن از زائران مراسم سوگواری اربعین حسینی بود به همکاری نیروهای امارت اسلامی عازم سرپل شدند. انشالله ما همیشه در خدمتگاری همه ملت، خدمتگاری انشالله مردم افغانستان هستیم که انشالله با اونا خدمت کنیم. تقریبا از اینا تعدادی 70 موتر بودن که مجموعه آن 700 و چند نفر میشه آماده بودن، برایشان یک ترتیب خاص برایشان جور کردیم. انشالله همیشه ما مردم در خدمتگاری اینا هستیم، برای اونا یک فضای امنیتی را جور کنیم که اینا هم مراسم خود به خوب فضا